با کلک خیش قصه شب مختصر کنم. عدد هزار دیدن و دیدنی چشمی هزار چشمه را پر از گوهر کنم. من آمدم که در این مکان و کاه جای خود با سحر تازه جلوه ناز هنر کنم. عرض سپاس خیش را اولا با کل تویداران میرسانم که کمینه را در این بزم باش که دعوت کردن و برای افتتاح آنی که امروز برادر گرامی قلب بزم جمشیدی دو سببگاران بزم امروز ما را افتتاح کردن عرض سپاس میکنم. پس السلام بر بانوان نازنین، مادران و خواهران محجبین، جوانان و مردان ملت در این بزم دلارای محبت حیات خوش ما را جاویدان باد. روزهای بهترین زندگانی نصیب هر یکی شما باد. و بسم الله اله تیز کن تیخ زبانم را و رحمان و رحیم نصرت خوی کرده زبانم را. به نام خداوند بخشنده و مهربان سلام و درود پر از مهر و محبت نثار هر یکی شما باد. پدران، مادران، خواهران، برادران، مهمانانی دور از نزدیک آمده، حاضرین عزیز و ارجمند، قدم‌های نگهدار یکی شما را در این طرف خانه باش که از نام اهل عالی تویداران صمیمانه خوش آمده، خیر مقدم، نور دیده و تاج بر سر می‌خوانم. لطف عارف عادتانه تویدارانه آن است که میگوید نام بشکنید. مرحمت دوستان عزیز، باید دسترخوان پر از ناز و نعمت بگیرید، از نوشابه‌ها بنوشید، از برده نان بشکنید. خدا کند که در خاندان یکی شما پیوسته توی بالای توی باشد و خدا بکند که فرزند یکی شمایان بچونه روزی مراد برسند. نان از همه قیمت است یاران شکنید، دردانه به ورد گردی دندان شکنید، یک لحظه در این معرکه ارمان شکنید. دوستان از این خاندان خوش آمدید، نام شکنید. بینچ پهلوی داماد راز و ناز دارد است، سرخم و آهسته گفتاری بناز دارد است. زندگی نه خانه نه، در زندگی دستی دراز دارد است. ای عزیزان به قبر پیران رسید، از دای آنها بهره بر دارد است. وقت و استقبال نه یاران تمنا میکنند، داد خدا یک اولین شاه پسر یا بدر است. بله واقعا امروز از آسمان ستاره فرود آمد بهر دادر عزیز ما قندی جان که آن ستاره با نام مفتونه دلهای ایشان است. سببگاران بزم روزه عروس و داماد بنیهایت زیبا، موافق و مناسب، ارزنده به یکدیگر. هر دوی شمایان عزیزان دیده را با روزی به حیات مستقامه برآمدن، با روزی وصال، با روزی تاریخی، با این روز که این روز را یک نتوان فراموش کرد، از ضمیر قلب‌های پرمهر صمیمانه تبریک مبارکباد میگویم. به شمایان از روی خدای متعال پیش از همه صحت و سلامتی، خاطر جمع و دل بی‌غم تمنا دارم. خوشبخت شوید، آب شوید از دیگر، همراه شوید و هم شوید با دیگر. داماد شود قبلگه خانه خویش، کلی شود مادر و عالیه شهر. سببگاران بزم روزه عروس داماد بنیهایت زیبای ما. امروز من میبینم که بادای والدین امروز هر دوی شمایان به حیات مستقلانه گام می‌نهند. در زندگی خاصی بنیاد بکنید که ستونهایش از باوری، کلیدهایش از احترام، آینه‌هایش از رشک و تنها جای نشستش از بخت باشد. کشتی مراد شما با آن ساحل شنا بکند که در آن طرف ساحل یک قبه فقیرانه با نام بخت شما را انتظار باشد. یک عمر سلامت و سربلند، خوشروز و پیروز باشید. عشق را آغاز است، انجام نیست، بامداد عاشقان را شام نیست. عشق نو، حیات نو، عالی نو به شما و به اهل عالی تویداران مبارک و خطارت باشد. این لحظه میخواهم زیر کفکبی های اهل نشست و زیر صدای موسیقی سببگاران بزم امروزه را به تخت بخت شما نشستن اجازه بدیم. خوش آمدید، مبارک باشد. شعر اگر دریا بود من شعر نروی میکنم، شعر اگر کوه بود من کوه نروی میکنم. میپرم من در فضای شعر، در پهلوی مهر، در فضای روز و شب کیهان نوردی میکنم.
در امروز محفل زیبای ما با دعوت تویداران یکی از حافظی که امروز با صدای بنیهت زیبایش در دل 7 تا 70 ساله مسکن بگرفته است و ما طریق رادیوی صدای فنجکه اینچنین طریق تلویزیون صدا و سیما نیز گوش میکنیم. صبح واجب را روی صحنه تویانه دعوتشان میکنیم. جمع شده تویداران واجب خوشخوان آمده است. نور دیدن تاج سر بلبل صنعت شهر باستانی پنجکند آمده است. باری دیگر خوش آمده، توی مبارک باشد. تشکر زیاد. سلام و درود با کلی مردمی در این طالب زیبا نشسته. من از نام خودم از نام گروه سازی و موزیک صدای درفشان شاه ملکه تبریک و مبارکباد بگویم. خدا کند که خاندان همه شما با توی باشد، معرکه باشد، خرسندی باشد. قدمشان قدم نیک شود، شیرین شود، شکر شود، پسر شود که با ما خدمت کنیم معرکه باشد. برای شاه ملکه از سرود میخونیم. از شهر مسکو از نام خوشنود جان تبریک میکنم که یک روز باز در طول یک ماه در تماس هستم با ما. صاحب جشن توی مبارک شود. سرودای امروزه من برای شما از نام خوشنود جان سرودی اول سرودی پدر میخونیم که التماس هم برادر قبول کردیم. خوش آمدید. سرودا برای شما مبارک شود توی.
معنای خود گم کرده است کاش او را شبنمی حیزی سحر می داشتم زندگیم پدر معنای خود گم کرده است کاش او را شبنمی حیزی سحر می داشتم شمس و قمر می داشتم والدینی مازی خورشید و قمر الله کرم کاش من هم ای نبی شمس و قمر می داشتم کاش حالا در برم من هم پدر می داشتم تا کی داند باز در بالای سر می داشتم کاش من هم ای نبی شمس و قمر می داشتم بر جان من تو غم گسار بی وفا دیگر مشو بر جان من تو غم گسار در همین از عاشقی من ترک و سازم این دیار در همین از عاشقی من ترک و سازم این دیار بی وفایی تو را با خود برم کی بعد از این بی وفایی تو را با خود برم کی بعد از این در پیر بی تو نیفتم عاشقان بیقرار
شاری عشقو حسرتو غم گشتاید خوش پریشان قلب سوزان دیده گریان شکار قلبی من سرشاری عشقو حسرتو غم گشتاید خوش پریشان قلب سوزان دیده گریان شکار مرده‌ام در راه عشقم ناسزا اما بیدار مرده‌ام در راه عشقم ناسزا اما بیدار بعدی تو در زندگانی بنمایم ترکیار بعدی تو در زندگانی بنمایم ترکیار گشتایم در عشق یاری بی وفا مجنون نزار گشتایم در عشق یاری بی وفا مجنون نزار بی وفا دیگر مشم در جانی من تو غم گساز گر همین از عاشقی من ترک سازم این دیار گر همین از عاشقی تو سازم این دیار زنده باشید آوازتان خسته نکنید معرفت دو نگیره برزن مبند اشم رسد مهمان برایش در مبند هر که مهمان را گرامی میکند خدمت در نیک نامی میکند از آفتاب پرسیده ای آفتاب تو یک اولادار دانه بگو در این دنیا تو بزرگ هستی یا آدمیزا آفتاب گفت آدم بزرگ است بس پرسیده چرا گفت هنگامی که من با نورم به دنیا گرمی میدیم از انسان در آینده فرزندی به دنیا می آید که آن نامبرداری پدر و مادر خود است و امروز که این نشست با یک تمانیات بینهایت زیبا در این بزم متنتنی ما اشتراک دارند و هر که با یک آرزوهای زیاد میخواستد که امسال در این خاندان آواز تیغ نوزاد این انداز بگردد زیرا میگن زیبا عروس نازنین آوچه شود بیوی شود ماما شود دوات نکوبخت ما دادا شود بابا شود
سلامت و سربلند باشد حواستان هیچگاه خسته نگردد. آغوش وصل ریکشا تاده است از در آمد و در آسمان آرام رخشنده اختر آمد. این شیشه صفا را به چشم نظر بارا، این مهر پر صفا را انار منور آمد. واقعا یک شما با مهر با نور خود در این بزم با تنتنی ما اشتراک دارد. دل آن از کسی بشین که از اینها خبر دارد. و زیر آن درخت رنگ که آن گل‌های تر دارد. در این بازار تارا نامر هر سوچو بیکاران به دکان کسی بیچین که آن دکاران شکر دارد. بله امروز به دکان دادر عزیز ما خندیجان شکر دارد. مهر، محبت، صمیمیت که هر یکی ما و شما با مهر و محبت های والا در این بزم باشگاهی نشان گذار داریم. و این واسه میخواستم و تناب سخن را و جوروی داماد انشاءالله سرلی заказ карибешо мехонем суруд боқӣ кунем бачаҳои писанд мешанд инҷа ҳамаи сурудҳои заказ карда мехонем иншоалло
Aşağı